آیه قرآن را میخوانم و زیاد توضیح هم نمیدم. خودی آیه قرآن روشنی میده که مو واقعا منیزمو آیا این نشانی ها و این خصوصیات است یا نه و ما باید نگران باشیم. ما باید یک نسبت به امزی خصوصیات اگر ما بین مونه بود یک کنسرن به وجود باید، یک دغدغه به وجود باید، یک پریشانی کسته در وجود باید. دمونی سوره انفال میگه یسألونک عن الانفال قل الانفال لله و الرسول که این سه آیه ما توضیح نمیدم که درباره خمس است. بعد از او چی میگه فاتقوا الله و اصلحوا ذات بینکم. مؤمنین نشانیش است که تقوای الهی را اختیار کنه و اصلحوا ذات بینکم. ما بین خود اگر تنازع ها داره، جگړه ها داره، اگر ما بین چی اختلافات است، چی اختلافات فیملی بگر، چی اختلافات گروهی بگر، چی اختلافات قومی بگر و اصلحوا ذات بینکم. مگه ما بین خود کو اصلاح کنین، ما بین خود خو آشتی کراو کنین یک دیگه خوره، ما بین دیگه خو محبت ایجاد کنین. لذا از نظر قرآن اولین نشانی ایه هم از جنبه فردی هم از جهت اجتماعی که باید الفت و محبت ما بین مردم، ما بین یک قوم، ما بین یک ملت، حتی افراد خانه باید ایجاد شونه اگر جنگ و جدل هسته. مؤمن گنی دمنی خانه ها جنگ و جدل زیاد است. لذا اگر یک دیگه خور ما بین خور ما تحمل نکدیم و ما بین از ما محبت نبود، آگاه باشیم که از نگاه قرآن ما مؤمن نیستیم. بعد چی میگه و اطیعوا الله و رسوله. باید شما رسول خدا را اطاعت کنین، باید شما خداوند متعال که اطاعت کنین ان کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمنین هستین، اگر شما از مؤمنین هستین. یک دو از بعد ما باز بسیار خوب، بسیار خوشنمای، جالب و بهترین انداز صفات مؤمنین که بیان مونه. مگه انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم. مؤمنون کی است؟ مؤمنین کی است؟ انما دمنی کلمه عربی که می قرآن میخوانی انما یعنی حصر، بسیار تاکید، امفسایز رو معنیش میده. مگه انما المؤمنون الذين اینا کسانی است اذا ذکر الله وجلت قلوبهم. وقتی که ذکر پروردگار عالم موشه دلهای از اینا در لرزه مایه، دلهای از اینا خاضع موشه، دلهای از اینا خشوع منشی پیدا موشه. مؤمنین کسانی است که آذان را که وقتی میشنوه، وقتی که برای نماز میخواه ایستاده شونه، ذکر پروردگار عالم را که در اونمونه، اونجی که است مؤمنین میگم دلشی در لرزه مایه وجلت قلوبهم. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم. واقعا ما متوجه باید باشیم. امام سجاد علیه السلام و دیگر ائمه اطهار علیهم السلام وقتی که در نماز استاده شد یا ذکر پروردگار عالم را میشنوید یا اذان را که میشنوید، بدنش لرزه میگرفت، رنگش زرد میشد برای نماز که استاده میشد. ما خود رو میگم نماز از ما چطور است؟ آیا ما اذان را میشنوم؟ آیا ما کاروبار را اله میدم؟ آیا ما فیلم را اله میدم؟ آیا ما دراما را اله میدم؟ آیا ما سریال هایی که دمنی دراما در عین وقتی اذان میشه اله میدم یا نه؟ هی برای از ما شما یک هشدار است که ذکر پروردگار عالم که مؤمنی، آیا ما در حرکت مایی به طرف پروردگار عالم یا نه؟ آیا قلوب از ما در لرزه مایی یا نه؟ واقعا اگر این سختی و سخت لهجه که قرآن در درباره مؤمنین میگه مو اگر نداشته باشی پس وای است. عزیزان من، برادران من، ماه مبارک رمضان یکی از ماهایی هست و یکی از ماهایی است که مو تمرین کنیم، مو اکسرسایز کنیم که عبادات خود را مشغول کنیم، رابطه زیاد کنیم، البته با معرفت و باعثی که واقعا ما بین از ما یک تغییر ایجاد میشه، ما بین از ما یک خاضع و تواضعی که است مایا. کلانترین عرفا و بزرگا که کلانترین نقطه‌ای که مگه او ای است عزیزان من که مون در مقابل پروردگار عالم باید تواضع اختیار کنیم. مو باید زلالت خود را باید احساس کنیم. مو ذلیل بودن خود در نزد پروردگار عالم باید احساس کنیم. تب جا که مو مشی مؤمنین، از مؤمنین حساب میشی. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم. خب یک دو از بعد باز آیه چی میگه و اذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا. مؤمنین کسانی است که تلیت یعنی تلاوت وقتی بر از ناموشه آیات پروردگار عالم، آیات قرآنی کی وقتی تلاوت میشه، نشانی های خدا وقتی که بیان میشه، زادتهم ایمانا، ایمانی از نه اضافه میشه.
ایمان ازناک است. اگر مثال کے طور پر 20% بوده عالی، وقتی که نشانی های خداوند متعال بر اجنا ذکر میشه، وقتی آیات قرآنی را که است اونها گوش مونن، وقتی یک قاری درو که است آیات قرآن درو تلاوت مونه، زادت هم ایمانش که است زیاد میشه. مو باید خود بسنجیم که واقعا اگر تلاوت قرآن که در میشه آیا ایمان از ما زیاد میشه یا نه؟ آیا وقتی که ما خود ما تلاوت قرآن منم، آیا ما از اون درجه اولی که ما داشتم 2%، 3%، 4%، 10%، آیا ما از اون که بالاترم دروم یا نه؟ و اذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا. بعضو بعد ما چی میگه؟ و علی ربهم یتوکلون. مؤمنین کسانی است عزیزان من که بر پروردگار عالم خود توکل داره، به مشکلات به خدای خود توکل داره، به مصیبت ها که ما به خدای خود توکل داره. تکیهگاه اصلیشی پروردگار عالم است، تکیهگاه حقیقیشی پروردگار عالم است. دیس خودی راست نمونه این طرف و اون طرف، از خدا میخواه، از خدا میخواه مشکلات خود برطرف کنه، از طرف به خدا توجه مونه. عزیزان من کلانترین نشانی مؤمنین امیه که بر پروردگار عالم توکل مونه. امروز دمنیم سوسایتی ازمو، منیم معاشره ازمو، مصیبت ها مشکلات که در اون مایا، مشکلات اجتماعی که هم ده، مشکلات سیاسی کی مایا، مشکلات فردی کی مایا، ناجوریا کی مایا، مشکلات خانوادگی کی در اون مایا. عزیزان من باید مو اول مرتبه باید به خدا توکل کنی. خدایا تو مشکل از مو را حل کو، ادعونی استجیب لکم. خدا خود چی گفته که اگر تو از ما بخوایی ما حاجت رو قبول مونم. خدا از شهرگ انسانم نزدیکتر است. عزیزان من، برادران من، خواهران عزیز، لذا ما باید طرف خدا توجه کنیم در این ماه مبارک رمضان و از خدا بخوایم، از خدا بخوایم. اگه کس دل تو آزرده کده تو باید بری خدا توکل کنی، بری خدا شیر بیلو. اگه کس توهین تو کده بری خدا کسته باید بیلو. خصوصا باز میگم که در مشکلات باید برای خدا که است توکل کنی. بعض زباد ما مؤمنین را نشانیش میگه که الذین یقیمون الصلاة. مؤمنین نشانیش ای است که نماز اقامه مونه. نگفته که نماز یقرؤون الصلاة، بلکه میگه که یقیمون الصلاة. نماز که است برپا مونه، نماز را قائم مونه. اگر والدین است خودش نماز قائم میخانه، باید اولادهای خوب بگه نماز که است قائم کنه، یعنی نماز را برپا مونه. نماز در جماعت که شریک مشنه. برای ازی که در سوسایتی نماز برپا شونه، نماز رواج پیدا شونه، فرهنگ نماز پیدا شونه، زحمت که است میکشه. عزیزان من، برادران من، الذین یقیمون الصلاة. از او بعد نشانیش دیگه شمایا که و مما رزقناهم ینفقون. مؤمنین کسانی است که وقتی پروردگار عالم او را رزق میده، او در راه پروردگار عالم انفاق مونه. امروز ما چندین بار در خدمت عزیزان گفتم، در خدمت عزیزان و سروران عزیز گفتم، مختلف جاها که مر موقع ملاو شده ما امیر گفتم که مو باید اطرافی های خو باید توخ کنی، امسایه های خو باید توخ کنی. مو باید عزیزان من، سروران عزیز، باید امو فقرا رو باید توخ کنیم، چون نشانی مؤمن امیه، نشانی مؤمن امیه که و مما رزقناهم ینفقون. انفاق مونه، انفاق. اینجا که رزق هم ده پروردگار عالم که رزق ده که نشانیش است که انفاق کنه در راه پروردگار عالم. معنای اولیش، معنای اصلیش روزی است، معنای اصلیش امو پیسه است که باید مو در راه خدا انفاق کنی، به غربا برسی، به فقرا برسی، به نادار افرادها باید برسی. لیکن مفسرین رزق را یک معنای وسیع هم مونه. عمر انسان هم وسیع رزق است. پروردگار عالم انسان را عمر داده، زندگی داده. زندگی یک رزق است. ما باید زندگی خود در راه پروردگار عالم باید انفاق کنیم. یعنی چی؟ یعنی ما باید برای دین و سربلندی دین، برای تعلیمات اهل بیت علیهم السلام که منی معاشره پیلاو شونه، ما باید وقت بدیم. ما باید اینجی انفاق کنیم، امو وقت خوره، امو عمر خوره، امو رزق، امو زندگی خوره. عزیزان من، سروران عزیز، تب جا که ما مورم از نشانی های مؤمنین که است مشنوم، تب جا که ما مورم از نگاه قرآن ما از بندگان پروردگار عالم که است صحیح معنا ما قرار میکنم. آیا واقعا سوال ایه که ای چند نشانی رو که ما در خدمت شما عرض کردم و ای چند مختصر مطالب رو که بیان کردم، ما خود خور مگم و شما رو مگم، ما باید امشو باید بور توجه کنی
که اگر آیات قرآن بریز مو تلاوت مشنه، آیا مو ایمان مو اضافه مشه یا نمشه؟ آیا وقتی که ذکر پروردگار عالم مشه دلهای از مو در لرزه مایه یا نمایه؟ یا نه ما نماز که میخوانم در 3 منت 4 منت ما نماز خود تمام کرده ختم. این میتر است از زنی من. لذا یک توجه خاص نسبت به از این نشانی هایی که در خدمت شما در چند شبه هستم شما باید توجه کنیم. یک داستانی مختصر بگم. از یمن چند افرادها آمد گیر امام صادق علیه السلام که مو ملاقات مونی. امام صادق علیه السلام اینها را اجازت نداد ملاقات. گفت ما کچو ملاقات نمونم. اینها بسیار زحمت کشیده بود، از دور آمده بود که امام که از مو ملاقات کنه. امام یک روز 2 روز 3 روز 4 روز ای که دروازه اینا میزد میگفت غلام امام میامد که میگفت کی هستی؟ اینا میگفت مو شیعانی است، هستی از یمن ام دی، از بسیار دور ام دی. یا امام مو میخوای ملاقات تو کنی، مو میخوای زیارت تو کنی. امام اجازت نمیداد. آخری اینا 1 ماه 2 ماه که پسر شد بسیار دتنگ آمد دیگه. آخری روز ما دستک دروازه رو گفت یا امام مو از محبین تو هستی. امام دروازه رو واس کرد، اینا رو در خانه خود جای داد، دسترخوان آوار کرد، بسیار خوب زبردست اینها رو نان داد، خورما، هر چی خاطر تواضع که میشد. امام صادق علیه السلام اینها را خاطر تواضعش کت مهمانی کرد. اینا نان مان که خورد، زیارت امام صادق علیه السلام را که کت. آخری در ذهن سوال کرد، سوال آمده بود که 1 ماه مو درو ای درو میمدی، امام مور قبول نموکد. از امام سوال کرد یا امام 1 ماه بعد مور چرا اجازه دادی؟ امام گفت که خوب دغور گوش کن. امام گفت که شما 1 ماه پیش که امده بودین شما دروازه را گنتی که میزدین میگفتین مو از شیعان شما هستی، در حالی که ما خبر بودم شما دروغ میگین. وقتی که 1 ماه بعد شما اومدین که مو از محبین تو هستی، ما دروازه رو باز کردم. محبین از مو اهل سنت هم است. محبین از مو هر فرد محبی از مو است. محبت از مو محبت مونه مور میخواه از خاطر امو اقدارهای انسانی از مو که است مور میخواه. لیکن شیعه او است که قرآن که میگه یعنی مؤمنین یعنی صفاتی باید داشته باشه، اونها را باید او اداپت کنه و انتخاب کنه و از خود وجود خود پیاده کنه، اپلای کنه. عزیزان من این نشانی ها را که در خدمت شما گفتم، امیدوارم که از این بعد مو طرف از این نشانی ها توجه منیم. و یک خواهش دیگر ای است که امی سوره انفال را شروعشی تقریبا از 2 3 4 5 آیت را ایرا حتما بخوانین، ترجمه شی. اگر تنیستین تفسیر شرم بخوانین که به خدمت شما ما بعضی نشانی ها را مختصر طور پر بیان کردم. و خودون شما باید تحقیق کنین، خودون شما باید ریسرچ کنین، خودون شما باید برین تفکر کسته کنین. امیدوارم که پروردگار عالم این مختصر مطالبی که در خدمت شما گفتم مورد قبول چی قرار گرفته باشه. خداوند متعال دعا مونم که مور از پیروان حقیقی اهل بیت علیهم السلام قرار بدی. مور اون نشانی هایی را که قرآن گفته نسبت به مؤمنین، اون نشانی ها را خدای مور توفیق بدی که مؤمنی وجود از خود خونها را اپلای کنی، پیاده کنی و پیدا کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.